سلام دوباره خدمت تمام دوستان عزیز. امیدوارم حالتان عالی و خوب باشه. محمد لعلی هستم، بخش 5 تئوری را امروز با شما در میان میگذارم. سوال اول گفته سوپانو اندیک این تابلو چی رو نشان میده؟ ام پاساژ پو پیتون، یک جای آبی پیاده است. یا گفته که ان اندروا فرکانته پر les enfants، یک جایی هست که بچه های ریزه تیر میشه. همینطور که میبینید سوال جوابش میشه به خاطر که تابلو برای ما نشان داده که تابلوی خطر هست و باید احتیاط لازم بشه که این جای عبوری بچه های ریزه است. سوال بعدی رو میبینیم. Pour emprunter la sortie, je peux ralentir immédiatement. Oui A non B. برای خارج شدن من میتونم بلا فاصله سرعت خود آرام کنم. جواب ما در اینجا میشه بله. دقت کنید که مثلا ما یک تابلوی داریم که نوشته سرعت 70. به خاطر از او و نشان داده که مثلا وقتی که ما خارج میشیم حالت یک پیچ یا چیزی هست. به خاطر همون تابلوی سرخی که در اونجا هست سرعت 70 برای ما نشان میده. بس جواب ما میشه بله. La voiture bleue roule très lentement. Je la dépasse. Oui A non B. موتر آبی خیلی آرام راه میره، ما تیرش کنم؟ در اینجا جواب ما میشه نه. اگه دقت کنید ما یک خط سفیدی کشیده داریم و یک خط دیگه که حالت ریز ریز منتشر شده است. به خاطر از ما نمیتونیم ایره تیر کنیم. ما اندهی لاین میتونیم تیر کنیم به خاطر که لاین ما قطع قطع شده هست. در این لاین میتونیم تیر کنیم، ولی در این لاین سفیدی کشیده شده ما حقی را نداریم تیر کنیم به خاطر که ممنوع هست. La circulation est à double sens à partir du panneau, à partir de la prochaine intersection à 550 mètres à 150 متر به. گفته که ترافیک برای ما نشان میده که جاده دو طرفه میشه. گفته بعد از این تابلو گفته بعد از چهارراه بعدی یا 50 متر یا 150 متر. جواب ما میشه در اینجا به خاطر که جاده ما دو طرفه میشه. بعد از این تابلو جاده ما دو طرفه میشه. و به هم گفته که à partir de la prochaine intersection به خاطر از اینکه گفته با چهارراه بعدی است، چهارراه بعدی نداریم و دقیقا اینجا که ما میبینیم این رقم بعد از این تابلو سرک ما دو طرفه میشه. Je poursuis le dépassement du camion. Oui A non B. Je peux dépasser la voiture. Oui C non D. گفتم من میتونم دمی سرک وسط که هستم میتونم همه کامیون تیر کنم بله یا نه. گفتم میتونم جو پو دپاسه لا واتور، من میتونم حتی این موتری که روبرویم هست ایران پیش کنم بله یا نه. جواب ما هر دویش میشه بله. ما هم میتونیم کامیون پیش کنیم و هم میتونیم موتر پیش کنیم به خاطر که سرک ما سرک یک طرف هست. این نیست که بغل چپ ما سرک دو طرفه باشه. سرک یک طرفه رو داریم، یعنی اتوبان یک طرفه رو داریم. هم میتونیم از وسط کامیون پیش کنیم و هم میتونیم از سمت چپ موتر بغل خود موتر روبروی خود پیش کنیم به خاطر که اگر پشت در آینه هم نگاه کنید هیچ خطری پشت سر ما نیست که بخوای ما را پیش کنه. Pour faciliter l'insertion de la voiture blanche, je peux emprunter la voie de gauche. Oui A non B. برای راحت شدن کار من میتونم موتر سفیدی که میشه که موتر سفید، یعنی برای راحت شدن کار من میتونم به سمت چپ حرکت کنم. جواب ما در اینجا میشه نه. ما نمیتونیم در سمت چپ حرکت کنیم به خاطر از اینکه یک موتری که در آینه میبینید او میخواد ما را تیر کنه و این خطرناک است که ما بخوایم در سمت چپ حرکت کنیم. پس ما باید دمی سرک بمونیم.
Je vais tout droit. Je cède le passage à la voiture grise. Oui, A, non, B. À la voiture bleue. Oui, C, non، D. گفتم من میرم مستقیم. میتونم راه بتم موتر خاکستری که سمت راست هستم بله یا نه. گفته که موتر آبی را چی؟ جواب ما میشه در موتر خاکی یا راست ما هسته او را میتونیم راه بتیم و موتر آبی را نمیتونیم راه بتیم، به خاطر که حق اولیت نگاه کنید در اینجا ما باید حتما در راست ای رقمی بتیم و میتونیم، چون موتر آبی به سمت چپ چرخ میخوره و ما رد میشیم و بعد از اون میمانیم که موتر آبی به سمت چپ دور بخوره. Ce panneau annonce un passage d'animaux à Mystique A, un auteur limité B, un passage d'animaux sauvages C, une chaussée rétrécie D. گفته که این تابلوها چی را گفته یک عبور یک حیوانات داخلی است ا گفته، یا ب گفته که یک اوتور دو لیمیته است ب گفته و یک پاساژ برای حیوانات وحشی است یا یک تنگی جاده را برای ما گفته. جواب ما در اینجا همو ب و س هست، یعنی حیوانات وحشی هست و دی هم که تنگی جاده هست. اصلا تنگی جاده را ما اینجا نمیبینیم و جواب یک ما هم که گفته که یک پاساژ دنیمو دمستیک گفته که حیوانات داخلی هستن. نه، حیوانات داخلی نیست، به خاطر که ما اونجا حیوانات وحشی را میبینیم. Dans ce tunnel, je pourrais à 80 km/h circuler en feu diurne, dépasser les poids durs. گفتم میتونم داخل از این تونل 80 کیلومتر در سرعت راه برم یا راه برم که چراغ‌های نور پایین خود، یا میتونم موترهای چیزا تیر کنم. جواب ما او سه میشه، به خاطر که تابلوها برای ما نشان داده که داخل از این تونل ما 80 تا باید سرعت بگیریم و به خاطر از گفته که ما مثلا میتونیم موترهای سنگین بار تیر کنیم. اونجا هم که علامت زده تابلوی ایست که سبقت برای کامیون ممنوع هست و برای ما هیچ خطری نداره، پس ما میتونیم موترهایی که بار سنگین داره را تیر کنیم داخل تونل. سوال بعدی. Je démarre immédiatement. Oui, A, non, B. گفته که ما حرکت کنم بلا فاصله، چون انال چراغ از قرمز است سبز است. گفته که ما همونطور بلا فاصله حرکت کنم. بعد در اینجا جواب ما میشه که نه، به خاطر از این نمیشه که در گوشه سمت چپ ما یک دونه آبر پیاده هست و درسته که حال چراغ ما سبز شده، ولی باید ما اجازه بدیم که آبر پیاده تیر شه و بعد از او بلا فاصله میتونیم حرکت کنیم. Je peux utiliser les feux de avant de bruyère avec les feux de route. Oui, A, non, B. À la place des feux de route. Oui, C, non, D. گفتم من میتونم استفاده کنم قبل از چراغ های می، یعنی کدی بعد سوالی باید گفته کدی چراغ های نور بالا یا جایگزین کنم چراغ های نور بالا را. ما میتونیم از او استفاده کنیم ولی جایگزین نمیتونیم. نور مهر و چراغ بالا در این منطقه میتونیم از او استفاده کنیم، ولی جایگزین نمیتونیم که بگوییم ما چراغ مهر خاموش میکنیم و نور بالا را روشن میکنیم. میتونیم که هم چراغ مهر را روشن کنیم و چراغ نور بالا را هم استفاده کنیم از اینجا، به خاطر که ما بیرون از شهر هستیم و این ممنوع نیست که ما از چراغ نور بالا استفاده کنیم. Je suis bien placé pour lire ma carte routière. Oui,
ا نو ب. من جای خوبی استاد شدم برای خواندن نقشه راه خود. جواب ما میشه در اینجا نه. به خاطری از این نمیشه که این تابلو یک تابلوی خطر هست و ما قبل از این تابلو در این منطقه نمیتونیم پارک کنیم.